خودی همین ملا قلندر صدرالدین زاده یکی از سرکردگان اساسی جنگ در منطقه خورانتپه، منطقه ختنان می باشد. ما خود شاهدی به واسطه این هستیم و می بینیم که همین ناآرامی هایی که آنها در این منطقه به وجود آوردند باعث خانه خرابی های زیادی مردم گردید. مردم را به سر و سامان کرد، از وطن به وطن کرد، از همه دارایی و ثروت هایی که مردم ما با مهنت زیاد با عرق جبین به دست آورده بودند از دست دادند و با وجود همه این دولت ما با سیاستی خردمندانه خود آنها را برگردانید، با آنها امکانیت داد تا در وطن از سر نو صاحب همه چیز شوند، صاحب قصرها، خانه های زیاد، صاحب دارایی ها شوند. اما آنها هنوز هم که خود در اروپا هستند، از مملکت بیرون هستند، برای آبادی وطن سهم نمیگذارند، اما از این دارایی ها، از این خانه و منزل، از این قصرها استفاده میبرند، منفعت میبردارند و این منفعت را باز بر ضد این ملت، بر ضد این دولت استفاده میبرند. ما باید فراموش نکنیم که ملا قلندر صدرالدین زاده یکی از سرکردگان این حزب تروریستی نهضت اسلام میباشد و امروز فرزندی او محمد اقبال صدرالدین همان عملهایی که پدرش انجام داد، مردم را به بیخانگی، به غریبی، به شکست و ریخت، به آتش سوزی، به کشتار رسانیده بود، فرزندی او هم به همین کارها دست دادنی است و جامعه ما را ناآرام کردنی است. این نفر از کار و پیکاری پدرش کار میگرفتنی است و میخواهد با هر راهی باشد آرامی و ثبات تاجیکستان عزیز را خلالدار نماید.